دوستان عزیز، قبل از شروع ویدیو اگر ویدیوی ما قابل پسند شما باشد لطفا لایک نموده و برای باخبر شدن از ویدیوهای آینده ما در کانال مشترک شده و زنگ کانال را روشن نمایید. سلام بر شما عزیزان، با روزای صحت سلامتی شما. امروز میخواییم که یک برنج قابلی با مرغ شکم پرمرغ پخته کنیم، تهیه کنیم. موادی که ما اول لازم داریم، باید مرغ خود در قدم اول ما اخته بکنیم. موادی که برای اخته مرغ ما لازم است البته زعفران دم کرده 1-2 قاشق است و همچنان سیر تازه، آب پیاز، البته سس مرچ، سرکه لیمو و همچنان زنجبیل تازه. گفتیم مواد البته از کباب گفتیم معرفی کردیم که مواد کباب 1 قاشق، روغن زیتون، زیر خشک و همچنان البته سویا ساس و البته اینجا سویا ساس حنار است، ما از این هم استفاده میکنیم. ما اما مواد خود گرد میکنیم و با هم یک جای میکنیم. البته میگذاریم 1 شب اثر اخته ما دیر شوه، بعد از اون او را آماده پختن میشه و پخته میکنیم. شما ما را همراهی بکنیم. ولی عزیزان، قسمی که شما میبینید که من مرغ اخته کردم 1 شب گذاشته از سر مرغ ما و ایره مده چلا صافت موندیم تا آبزی بریزه و کاملا آماده سرخ کردن شوه. و موادی که برازی لازم داریم در داخل زی شما میبینید چهارمغز و پسته و بادام و همچنان ترکاری باب است که ما از این هم کم میمانم و همچنان 1 میندل سیر نیمه را میمانم تا بوی داخل زیر برداره و هم طعمش خوشبویتر و بالاتر شوه. و همچنان برای برنج خود ما پیاز داریم، پیاز مندازیم و از مواد خود مرغ چیزی که برآمده و با قیماندی زیر هم ما در دیگ خود علاوه میکنیم. و همچنان ما خلال زردک داریم و کشمش داریم و همچنان برنج هم داریم که به شکل صاف کرده را پخته نمیکنیم، به شکل دم کرده که در آب زمین خود مرغ که سرخ میکنیم و در آب زو برنج خود هم مندازیم. و 1 عدد مالته هم داریم که ما پوسته زیر برای خاطر خوشبویی، یعنی زردک خلال زردک ما هم 1 ذره رنده میکنیم. و همچنان 4 مساله داریم یا گرم مساله برای برنج خود
و همچنان اینجا میبینین شما که ما ایل هم دارم، البته در خلال زردک خود ایل مندازم و کمک یک دو قاشق پوره هم مندازم. با ما باشین و ما را همراهی بکنین در طرز آماده کردنش.